سلام دوستان، امروز با آموزش بامیه از کانال خوشمزه در خدمتتون هستم. این ویدیو در واقع بازسازی ویدیو قدیمی تر بامیه از کانال خوشمزه هست که یه سری تغییرات کوچولو داره و همینطور شامل تمام نکاتی هست که لازمه برای درست کردن بامیه بدونید. مواد لازم رو روی صفحه میبینین. همینطور میتونید لیست مواد لازم رو در دسکریپشن باکس زیر ویدیو هم پیدا بکنید. ابتدا آب، نمک، کره یا روغن و شربت بار رو داخل یک قابلمه میریزیم و روی حرارت قرار میدیم تا به جوش بیاد. من اینجا از روغن صاف قنادی یا همون وجتبل شورتنینگ استفاده می کنم چون به بامیه ها کیفیت بهتری میده و باعث میشه که زودتر نرم نشن. ولی کره هم میتونید استفاده بکنین که کره خوبیش اینه که یه طعم بهتری به بامیه ها میده. اضافه کردن شربت بار باعث خوشرنگ شدن بامیه ها میشه، ولی دقت کنید که بیشتر از 1-2 قاشق اضافه نکنید که باعث نرم شدن بامیه میشه. وقتی به جوش اومد حرارت رو ملایم میکنیم و آرد الک کرده رو بهش اضافه میکنیم و سریع شروع میکنیم به هم زدن تا خمیر جمع بشه. اگر آرد کمی گلوله شد روی گلوله ها رو بیشتر فشار بدید که یک دست بشه. حدود 6 تا 10 دقیقه ممکنه داغ زدن طول بکشه. خمیر که سفت میشه یکم سخت هست هم زدنش، ولی ادامه بدین تا آب اضافی خمیر کامل گرفته بشه. این مرحله برای داشتن یک بامیه با کیفیت خیلی اهمیت داره. یه نکته رو هم در مورد آرد بگم که سختی آردها متفاوت هست. اگر آرد قوی استفاده بکنید شهد به سختی داخل بامیه میره و بامیه تردتر میشه. اگر آرد ضعیف باشه شهد بیشتری داخل بامیه میره و حالت خمیری و نرم میگیره. البته یکم سلیقه‌ای هست و باید ببینید خودتون چه مدل بامیه‌ای رو دوست دارید. من طبق تجربه در مورد برند آردی که استفاده می کنم و سلیقه خانوادم حدود 1/3 آرد رو با آرد کیک که ضعیفتر هست جایگزین می کنم تا بامیه ها در حالی که پوسته ترد و شکننده دارن مرکز نرم و شیره‌ای داشته باشن. الان حدود 7-8 دقیقه هست که من خمیر رو روی حرارت ملایم داغ زدم. یکم بوی خمیر و آرد ازش بلند شده، دیگه نشون میده که آماده است و منتقل میکنم به ظرف همزن تا یکم خنک بشه. برای اینکه کمک بکنیم به زودتر خنک شدن خمیر یه مقدار داخل ظرف پهنش میکنیم.
یه مقدار که دمای خمیر پایین اومد به همزن منتقل میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن. من اینجا از استند میکسر استفاده میکنم با سر پدل اتچمنت، ولی شما میتونید از میکسرهای دستی هم استفاده بکنید. 2 تا تخم مرغ اول رو یکی یکی اضافه میکنیم و بعد از هر تخم مرغ کامل هم میزنیم. اول خمیر حالت بریده میشه، ولی به هم زدن ادامه میدیم تا یک دست بشه. تقریبا حدود 1 تا 2 دقیقه ممکنه زمان ببره. بعد از اضافه کردن 2 تا تخم مرغ اول و هم زدن و یک دست شدن خمیر، بهتره که چسبندگی خمیر رو تست بکنیم. همونطور که الان توی فیلم میبینید خمیر هنوز چسبندگی لازم رو نداره و به تخم مرغ بیشتری احتیاج داره. توی این مرحله پودر هل و وانیل رو هم اضافه میکنیم و کمی هم میزنیم. تخم مرغ سوم رو یکم هم میزنیم و کم کم به خمیر اضافه میکنیم. و بعد از هر بار اضافه کردن کامل هم میزنیم تا خمیر یک دست بشه. اگر تشخیص آماده بودن خمیر به صورت چشمی براتون سخت هست، بعد از هر بار که تخم مرغ اضافه می کنید و هم میزنید، بهتر چسبندگی خمیر رو تست بکنید. من تقریبا تمام تخم مرغ سوم رو اضافه کردم، ولی به سایز تخم مرغ بستگی داره. ممکنه فقط 1 قاشق از تخم مرغ سوم کافی باشه و یا اگه تخم مرغاتون خیلی ریز باشه ممکنه به تخم مرغ بیشتری احتیاج پیدا بکنید. تو اضافه کردن تخم مرغ به خمیر خیلی دقت کنین، چون که اگر زیاد بزنین باعث شل شدن خمیر و ترک خوردن بامیه ها موقع سرخ کردن میشه. برای اینکه تست کنیم و ببینیم خمیر آماده هست یا نه، از خمیر بین 2 انگشتمون میذاریم و چسبندگیش رو امتحان میکنیم. اگر مثل خمیر من چسبنده بود یعنی آماده است و نباید بیشتر بهش تخم مرغ بزنیم. برای زدن بامیه ها به قیف و سرماسوره احتیاج داریم که از سرماسوره ستاره‌ای باید استفاده کنیم. از هر مدل ماسوره ستاره‌ای که در دسترس دارید میتونید استفاده کنید، ولی من ماسوره ویلتون شماره 195 رو ترجیح میدم. قیف رو هم توصیه میکنم از قیف‌های محکم پارچه‌ای که در بازار موجود هست استفاده کنید، ولی اگر از قیف پلاستیکی استفاده میکنید سعی کنید کیفیتش خوب باشه، چون این خمیر سفت هست. ممکنه قیف شما از درزها پاره بشه و کارتون رو سخت بکنه.
برای درست کردن بامیه احتیاج به شربت بار داریم که بهتر زودتر آماده بکنیم. آموزش کامل شربت بار با تمام نکات رو میتونید از کانال خوشمزه پیدا کنید. همه وسایلی که لازم داریم رو کنار دستمون میذاریم. شربت بار که دماش باید حدود 70 تا 80 درجه سانتیگراد باشه. یه صافی برای اینکه وقتی بامیه ها رو از شربت در میاریم داخلش بریزیم و روغن مایع. روغن مایع داخل قابلمه باید تقریباً حدود 10 سانتی متر عمق داشته باشه. همینطور احتیاج داریم به 2 تا ظرف اضافه، یکی برای اینکه بامیه‌های سری بعد رو داخلش بزنیم و یکی هم برای ریختن روغن اضافی. قابلمه روغن رو روی حرارت ملایم میذاریم و شروع میکنیم به ماسوره زدن. انتهای هر بامیه رو با استفاده از قیچی چرب شده جدا میکنیم. سعی کنید که بامیه ها رو روی همدیگه انباشته نکنید، همینطور خیلی زیاد نزنید تا جا برای پف کردن داشته باشن. بعد حرارت رو کمی بیشتر میکنیم و اجازه میدیم تا بامیه ها سرخ و طلایی بشن. توی این فاصله توی ظرف دیگه کمی روغن مایع میریزیم و بامیه های سری بعد رو توش ماسوره میزنیم. اگر بامیه ها رو داخل روغن داغ ماسوره بزنیم یک نواخت پخته نمیشن و ممکنه اولیا رنگشون سریع تیره بشه در حالی که آخریا هنوز رنگ نگرفتن. همینطور روغن داغ باعث میشه که یک لایه روی بامیه سریع پخته بشه و وسط بامیه خام بمونه که این باعث میشه حتی شیره هم به داخل بامیه به خوبی نفوذ نکنه. پس بهتره که یکم زمان بیشتری بذاریم با روغن گرم شروع بکنیم تا در نهایت بامیه های با کیفیت تری بگیریم. وقتی بامیه ها روی روغن اومدن میتونید یکم زیر و روشون کنین تا به صورت یکسان سرخ بشن. وقتی بامیه ها کامل طلایی شدن از روغن در میاریم و داخل شربت گرم میریزیم. برای اینکه میزان روغن داخل ظرف زیاد نشه و همینطور برای اینکه دمای روغن رو پایین بیاریم حدود نصف روغن قابلمه رو توی کاسه دیگه خالی میکنیم و بامیه هایی که از قبل ماسوره زدیم رو داخل قابلمه میریزیم. یکم که شربت به خورد بامیه ها رفت از شربت خارج میکنیم و داخل صافی میذاریم تا شیره اضافهش گرفته بشه. همه این مراحل رو تا جایی که خمیر داریم تکرار میکنیم. دوستان من اینجا برای اینکه بتونم همه مراحل رو بهتون نشون بدم از یک قابلمه کوچیک استفاده کردم، ولی شما میتونید از یک ظرف بزرگتر استفاده بکنید تا کارتون سریعتر پیش بره.
اگه روغن یکم کف بکنه مثل حالتی که الان توی فیلم میبینین اشکالی نداره، ولی اگر خیلی زیاد کف کرد این نشون میده که خمیرتون آبدار بوده و مرحله داغ زدن رو خوب انجام ندادین. همینطور اگر در حالتی کف بکنه که بخواد سر بره این نشون میده که روغن حرارتش خیلی زیاد بوده و سوخته. تو این حالت باید روغن رو عوض بکنید. همینطور اگر ماسوره زدین و بامیه ها ترک خوردن این نشون دهنده اینه که تخم مرغ زیاد به خمیر زدین و مایع خمیر شل بوده. در مورد شربت هم گلوکوز رو فراموش نکنید چون باعث تردی، شفافیت و موندگاری بیشتر بامیه ها میشه. خب دوستان عزیز، بامیه های ما هم آماده شدن. همونطور که میبینین پوسته ترد و خشکی دارن در حالی که وسطشون کاملا نرم و شیره‌ای هست. امیدوارم که از آموزش بامیه خوشتون اومده باشه. تا جایی که میشد تمام نکات و سوالاتی که توی ویدیو قبلی پرسیده شده بود رو سعی کردم پاسخ بدم. اگر با سوالی داشتین زیر این ویدیو و یا پیج اینستای خوشمزه 24/7 مطرح کنید. امیدوارم که درست کنید و لذت ببرین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار. دوستان فراموش نکنین که ویدیومون رو لایک کنین و کانال خوشمزه رو سابسکرایب کنین. همینطور صفحه فیسبوک و اینستاگرام خوشمزه رو دنبال کنین که آپدیت های جدید رو بگیرین.